نامه دوم یوحنا باب 1. از راهبر جماعت ایمانداران به خانمی که خدا انتخاب کرده است و فرزندان وی که به راستی دوستشان می دارم. ما هر دو همان یک راستی را دوست می داریم که آن در ما حالا می باشد و تا ابد با ما می ماند. نه فقط من شما را دوست می دارم، بلکه همه آنهای هم که راستی را می شناسند. بگذار فیض و مهربانی، رحم و شفقت و صلح و آسایشتگی از جانب خدا پدر و عیسی مسیح پسر پدر با ما که راستی را می دانیم و یکدیگر را دوست می داریم باشد. از فهمیدن آن که بعضی فرزندان شما موافق فرمایش پدر در راه راستی زندگی می کنند به نهایت خرسند شدم. حالا هم خانم محترم به شما نه فرمان نو بلکه همان را که از اول داشتیم می نویسم و خواهش می کنم که همه‌مان یکدیگر را دوست داریم. محبت باشد در این است که ما به فرمانهای خدا اطاعت نموده زندگی کنیم. فرمان او همان است که از اول شنیده اید، یعنی با راه محبت روید. در جهان بسیار فریبگران برآمدند که با جسم انسانی آمدن عیسی مسیح را اقرار نمی کنند. این خل آدمان فریبگر و دشمن مسیح هستند. احتیاط شوید تا چیزی را که برایش زحمت کشیده ایم از دست ندهید. برعکس با مکافات پره نائل گردید. هر که تعلیمات مسیح را اجرا نمی کند و از حد و حدود آن می براید با خدا نیست. اما کسی که در این تعلیمات می ماند هم با پدر و هم با پسر می باشد. اگر کسی پیش شما آید و این تعلیمات را نآورد، او را به خانه اتان راه ندهید و قبول نکنید، زیرا کسی که او را قبول می کند شریک کارهای بد او می گردد. باز چیزی زیاد به شما گفتنی هستم، ولی نمی خواهم که آن را با رنگ در روی کاغذ نویسم. من امیدوارم که شما را خبر گرفته چشم به چشم گپ می زنیم تا که شادیمان لبریز گردد. فرزندان خواهرت که خدا انتخاب کرده است به تو سلام می گویند.